چیزی که وزیرایی که در کابل تیر شده اکثرتش در اینجا زندگی میکنه. منطقه وزیرا بوده دیگه. بله. روز به روز بیادر قدرت نام خدا بلند بود، بلندتر شده میره. نه رغر میشم. سابق مقیم مدینه منوره بودیم. از نجیب خبر شدی؟ نه. که نجیب در دنیا آمده بچه من. ونتمنى يكون يصير افضل بكده يعني هذا اللي احنا نرجو من الله سبحانه وتعالى. بیار بمانید که یاران امروزی وفا ندارند. بسم الله الرحمن الرحیم. سلام، ماندم نباشین، خستم نباشین. یک بار دیگه شما را خوش آمدید میگم به گزارش ویژه امروز ما. سیادت خوب است؟ جان جور است؟ ایام شریفی گذاشته تبریک. سیادت خوب است؟ جانک جور است؟ بخیر است؟ از دور صدا کردی گفتی کجا هستی؟ گم هستی درکت نیست. ما هستیم خود تو نیستی. ما میبینیم در موبایل میبینیم، در یوتیوب میبینیم، در هر جای میبینیم. حالا طرف سال کردیم دیدیم آمدیم پیشید. خدا کمت نکنه. نام چیست؟ کجا روان هستی؟ ما روان هستم اینجا یک قرضدارم است. خب فهمیدی؟ پشت قرضدار میری؟ 8 بجه بار آمدیم. این یک دفعه میگه نه دینمی نه ششم هستم، یک دفعه میگه در دیمازنگ هستم. اولش بیخی گپت میده؟ گپ کی است که برش قرض دادی؟ این بنام یک عادی خب یعنی رفیقت است، اندیوالت است که رفیق ما است. خب رفیق چقدر قرض دادی برش؟ 1,500,000 روپیه است. 2,500,000؟ آن در وقت جمهوریت دادیم. برو قضیات نه یا حالا حتما کم خرج شدی که پشت 2,000 والا یعنی 6 سال شده پیش نمیگردیم، حال پیش میگردیم. یعنی کال کم پیسه شد. حال به کم پیسه خواهد شد. ترس آدم همه قرض دادن کسی که قرض میگیره شیرین است. میگه دادن شیرین است، اما گرفتن شیرین است، دادنش وقت در جمهوریت داده بودیم دستش بند بود، ما گفتیم بگی بیادر اینه می خرچش تو کاکگی کردی. والا یک دفعه کوچ یک جا میبره، یک دفعه کوچ دیگه جا میبره. یک انډیوال ما تو اونجا موجش شانده ما اون طرف این طرف میگردیم، مطلب بازارش ببینیم پیدا نشد بخی. این سعی که تو رواداری کردی ولی او آدم همی رواداری تو را نادیده گرفت. یک چیز دیگه است. اینمی قرض میگن که گرفتن شیرین است، دادنش بسیار سخت. اینه میتواز نه ما خوبی کردیم کتیشی کتی مردم خوبی کنید یک لغت تم میدونه. بیا خیر باشه، قربان سرت. روزگار بخیر میگذره. مالا شکر. ترنگت خوش است؟ شکر. ما یک کلاب دارم دنمی چرخلای چاردی. کلاب چی داری؟ کلاب پرفرد دارم، مال بند کرده اونم مال پلوانی میریم. مال پلوانی میری؟ خوب است خیلی که بند شده دیگهش خاستی. نه فلا مردم پیسه نمیدن، نه ضعیف است. که بیا در کلاب. در کلاب. یک ذره کم بغلی شده، کم بغلی آمده. 300 روپیه پیس بود، حالی 200 روپیه کردیم. بازم نمیشه. 200 روپیه مردم روزی 7 روپیه که 6 روپیه میاد. نمید. بیا خیر باشه. انشالله که بخیر همی کل کار زندگی رو برا شوه و مو آدمی هم که قرض گرفته خیره حتما مو هم نداره بیچاره که یا یک گپ میگه. نه دکتر است. خب داره پیسه داره که داره خیلی محکمش میگه میتونه. اما بسیار به یک شکل اندیوالی قار نکو کتش جنگ دوانه. اگه کار میکردم ما کار میکردم، ما کار نمیکردم کردی. خوشحال شدم. ما میگم انسان مهم است، پیسه هیچ چیز مهم نیست. اما تو راست، اما انسانیت بخیر باشی. با عزت باشی. چی خدمت؟ قربان سرت، با عزت باشی. سلام لالا. با عزت باشی. صحت خوبه؟ خوب است بخیر جان جور. چی حال اول داری؟ سلامت. قربان بخیر سلامت. این از این معلوم میشه که امروز هوای کابل هم گرم است که جمپر کشیدی. والا هوای کابل خو گرم است دیگه، آمدیم پاسپورت بگیریم. خب میری طرف ریاست پاسپورت؟ رفتیم کارهای ما رو انجام دادیم، تذکره اصلی ما نبود. باز ماندیم در تذکره. چی حال اول داری؟ خودت قربان سرت. سخت بیننده هستم. حالا در ایران بودیم، تازه رد مرد شدیم. میدیدم دم کشور. چقدر وقت ایران بودی؟ 5 سال بودم. 5 سال. راست بگو زندگی در ایران چه رقم تیر میشه بخصوص افغانای ما؟ زندگی در ایران نرمال است. همین دولت جمهوری اسلامی ایران بسیار بد رفتار میکنه با افغانیای ما و شما. خب خیلی ما همیشه گفتیم که هر جای خوب و ناخوب داره. خوب و ناخوب خدا را باز خودشان خوب است، هم مردمای خودشان 70% خوب است، 30% هم که هست نجات پرست هستن، از افغانی بعد میبرن. همین یک چیز دیگه است. خب باور بکو دمی گزارش‌ها ما با بینندای ما همیشه شریک ساختیم موی است که همین مهاجر است.
مهاجر هر جایی که باشه مهاجر است دیگه. بچه‌ش یک رقم می‌بینن هر جایی که باشه، نه تنها جایی ایران. که هست بدبخت است دیگه، کار میکنه هر جایی که هست. احترام نیست، یک تعداد مثلا چانس در زندگی با اونا یاری نمیکنه، مشکلات دارن، اینی گپا میشه. در غیر از او خوشبخت بگوییم هستیم، بیا به فال نیک بگه میشه. والله دیگه بیا توکل به خدا، هر چی که خواست خدا باشه. قربان سر حالا خو رد مرز شدی، از ایران وطن هستی، شکر که وطن هستی. خب خفه شدیم که رد مرز شدی، خب ولی بهتر از در وطن باشیم، سه وقت یک وقت بخوریم در وطن باشیم. حالا میری پاسپورت بگیری که باز کدام پلان بگیرم؟ بخیر از ما خانواده ایران است، بخیر دیگه پس بریم سمت پدر و مادر دیگه. کلگی وجه کلگی از یک بدن میشه خلاص دیگه، کلگی وجه است. تام ناگزیر استی بری، مجبور هستیم دیگه، اگر نه خود نمیریم خب بازم مجبور هستیم بریم دیگه. کمی کارا مونده، کارهای ما رو انجام بدیم دیگه، بخیر پس بگردیم به مملکت خودمون. قربان محبتت ان شاء الله، که قربان احساست ان شاء الله، که تو یک نیت داری میشم تو. ایره به من بگو که این دفعه دیگه پاسپورت اگه گرفتی دیگه بدون شک ایران است هدف یا کدام جای دیگه؟ والا هدف ما خو ایران نیست، هدف ما کشورهای اروپایی جرمنی جا بریم دیگه، چه خواست خدا باشه. میشه که از ایران بری؟ ها دیگه میری قاچاقی دیگه. قاچاق از دیگه نمیشه، قانونی به ما ویزا نمیده. چیزی رو برات میگم، همیشه ایره متوجه باش که ایرمتو که تو به مثل خودت دیگه کسام پدر دارن مادر دارن، باور بکو داغ اولاد دیدنش بسیار سخت است. دقیقاً داغ اونا جگرخون میشن بر روزها به شوا و ای که اینم یک خورده پایت بخل نام خدا مقبول هستی، جوان هستی، افغان هستی، باز ازی به اون طرفش کلگی ناراحت میشی. به خودی رقم است، خب مجبوری است نمیشه، در کشور خودت هم باشی. اونجا که گپ میرسه بدون شک مشکلات در کشور خودت هم میرسی، نه کار است نه بار است دیگه. حافظ جان وقت ما خیلی دوست دارم دیگه، در پناه الله باشی، هر جایی هستی خوش آرام باشی دیگه. کامرامینتون هم همین رقم دیگه، بخیر سلامت باشی. برو با ما، خدا نگهدار، بخیر باشین. خب ماندانا باشی و سلام علیکی وطندارا بود، یک دقیقه با اونا گپ زدیم و نتونستم که بگویم در کجام جای هستیم، چی میکنیم. مهربانی برین، مهربانی آزاد در خدمت هستیم، در خدمت هستیم. خدا تو راج نصیب کنه. خدا کم جان سلام علیکم. جان که جو صد شما بخیر. نوکر اخلاق هستیم. خواهش میکنم با بادار هستین، نوکر نه بادارم هستین. این که شما با این شخصیت‌های بزرگوارتان و با این بزرگیتان میاین در پالیم استاد میشین، یک دو کلمه گپ میزنین، در رسانه آریانا و با حفیظ امیری رو تشویق میکنه. این به ما کلان دستاورد است. ما میفهمیم که بسیار یک وجود هستیم. این که واقعیت برات میگم. سلام علیکم، اینا رو کردت شروع میکنیم دیگه. تو پرسان که ما برات میگیم. با عزت باشی. کجا روان بودین؟ تو خانه نزدیک است. این میجا خانه است. خانه میجا. والا عشق کردید. ما امروز آمدیم که این منطقه را به تصویر بکشیم، کوچه مقبول و در اینجا همین خانه ها قیمتش رقم است. اول سلام علیکم و رحمت الله و برکاته. حفیظ جان خان میرلا خانزاده هستم. از می چاردی علاودین هستیم که حال ما دیگه این منطقه به نام علاودین بود، حالا به نام کارتسه شده دیگه. الحمدلله خوشحال هستم که با تو هستم و پدرم وکیل گذار این منطقه است. خب از این منطقه حالا پدرم فوت کرد، برادرم شد، حالا شکر یک برادر زاده است. خداوند مغفرت کنه. خداوند مغفرت کنه. حتما وکیل صاحب نامش بگو شاید بشناسن. حاجی صاحب احسان برادر زاده است، وکیل گذار این منطقه است. ما میرلا خانزاده هستم از می علاودین کارت. خدا کمتون نکنه. چند سال است اینجا زندگی می‌کنی؟ ما دیگه خودم سن از 40 بالا رفتم ماشاءالله. پدرم هم دیگه اینجا 97 سال عمر داشت، از اینجا بودم. از این منطقه. بله. ولی منطقه سابقا هم تو مقبول بود، هم تو درختای سبز و گلدانا و پیاده روی پاک و سبز. سابقاش اگر قصه کنیم براتون بسیار مردمای نیک زندگی. چیزی که وزیرایی که در کابل تیر شده اکثریتش اینجا زندگی می‌کنه. منطقه وزیرا بوده دیگه. بله. زندگی شک به خدای نخیر. خیمام در جای خورد آمدیم. بله، زندگی می‌کردن. دیگه باز تا معاون رئیس جمهور و یا پام اینجا زندگی کردن. اون مردم‌ها دیگه خدا ببخششون. وزیرا هم اون وزیرای وقت دیگه. سابق. بسیار هم تو دیگه. بله. خاندانی. بله. خدا کمتون نکنه. خوشحال شدم از دیدنتان. برین هم تو قدم زده. اگر کتی با عزت باشیم. مشکل نیست. ما همینجا چای داده میتونیم، همینجا عزت تا نکرده میتونیم. بسیار تشکر. تو خدا خانه ما اومدی. خانه خودت اومد. سرفراز باشیم. قیمت‌های ارزان است یا؟ والا فرق میکنه. چه رقم خانه کار داری که برات بگم؟ آپارتمان چند است این؟ آپارتمان از متر خوبترینش 7.5 است. 7.5 الی 6.5 متر مربع. بله. دلار ها؟
بله این یارو باز بسیار کم خوش میکنن به خاطر که سر صدای موتر از خوا اذیت میکنه باز من کم گوشه تر باشه بله داخل کوچه باشه بله باز اولیگا کم باشه یک چهار تا چوکی رنبانی سرسبز هم باشه چه وقت میای که تو جای برات نشان رنگ هم گل میشه این خلاص دیگه خلاص چه وقت میای که ما متولی و باز کامرت که خاطر که برات یک کلمه را میگم کجا باید بیای کجا بسیار یک جای خوب شده حالا باید گپ بزنم ان شاء الله باز یک روز به فرصت خواهیم خب حالا یک لحظه میتونی خبر را تست در گوشم بگو در گوشت میگم که ما نه در گوش در کامرا میگم ما یک پروگرام ورزشی داریم در پارک الاودین و از خود خواهان از هستم که ما از کس نه اونجا پول میگیریم نه دیگه میگیریم بسیار دوستا رقم خودت ما را میشناسه از صبح تمرین ما ساعت 5 تا 7 بجه است دیگه امروز خواهش میکنم چه وقت است هر روز است 5 تا 7 صبح بله ان شاء الله یک روز خود برابر میکنیم هر چند دو تا ما در کار نیم باشه خب به خاطر خودت یک روز پارک الاودین و بچه یادت باشه پارک الاودین حتما بیا دیگه خانم هم اونجاست خب خانم روباریش است باز میبینیم بسیار تشکر بسیار تشکر خوش باشید میرفتی خوش میشید شمتان نکن قربان شروع پختن نکرد بیا بیا تو شروع چرا کاری ویشک برو بخیر باشی سر تشکر خب وطندار هستن محبت میکنن خداوند اینا را سر ما کم نسازه به هر حال یک سلام ویژه برای وطندارای ما که بیرون از افغانستان زندگی میکنن همیشه حمایت کردن و ما را میبینن گزارشای ما را ما امروز آمدیم به یک بخش کابل که مربوط به کارت 3 میشه اونو قسمت پل سرخ است دست چپم که رفته به طرف سیراهی الاودین رفته و روبروی همی پل سرخ که میگن اونجا 4 راهی پل سرخ است او طرفش کارت 3 و کارت 4 از این دریا او طرف و این سرک در پالی از این که مربوط به ناحیه 3 میشه مربوط به کارت 3 میشه این سرک به نام سرک ناحیه هم است که ناحیه ششم در چند قدمیش است آمدیم که اینمی منطقه زیبای کارت 3 را بر شما به تصویر بکشیم که رفیقا هم زیاد پیام کرده بودن نام خدای بلند منزل مقبول و این پاکی و صفایی و سرسبزی پای ما را هم کشان که امروز بیاییم در این منطقه ببینیم که امروز مردم این منطقه در رابطه به این منطقه چه گفتاری داره و دیگه ای که شما هم با اینمی منطقه زیبا آشنایی پیدا بکنیم گپای ما زیاد نشه هوای کابل گرمتر شده میره سر از امیال ایران ماندیم که یا یک دانه کلاه شپو که میگه نه نمکه 4 طرفش که سایه میکنه از اونو پیدا بکنیم یا یک دانه چتری بگیریم یا دیگه بیادر بسته اوکت ما بگیریم یگان جای تشنه شدیم از اونو بگیریم اگر نه که باز شفا خانه رو نشیم خب پیاده را اونجاست این سرک است یک خطه که دیگه که در اینجا است این به این معنا که اینی خط بایسکل موترسیکل است این سعی کنین که این بیادر چقدر خوب مراعات کردم تو دمی خط بایسکل موترسیکل از همون طرف میایه این سرک فرعیز دو طرف هم است سلام علیکم لالا حافظ خوب هستی جور هستی عزت جان گل چطور هستی بخیر هستی خوب هستی بخیر هستی قربان سرت شکر زنده باشی عزت جان روز به روز بیادر قدت نام خدا بلند بود بلندتر شده میره نه رغر میشم چرا روز به روز رغر میزم که زیاد گشته میریم زیاد گشته میری گشته وزن خدا وزن کم روز صحتمند میباشی صحتمند خو میباشم و چیزی که است چربی که است دیگه میریزه دیگه قربان سر باش که گپ یادم آمد عزت جان که از در اینمی منطقه چندین بار ما امروز مصاحبه هم کردیم اینمی صافی موتر صافی موتر چیزای دیگه هم سودا میکردیم او دستمال کاغذی دی وقت چی کردیم پیسه شدید در خرچ کردیم هنوز پیداش نکردیم بایر خرج کردی دیگه نمیکردی سر بایر چطور میگردیم بچه هست نمیمانه دیگه خرچ کرده کنیم دمو یک گید میای و دوم لوپری نکنیم دیگه نمیشه بعد هم چیزی که سرمایه بود کلش تیتو پیت کردیمش لوفری یگان لوپری مزه میده دیگه نه آدم چی میگه اون یک چیز دیگه ما نمیتونه چی میگه چرا رقم نه جان زدن از نه
او گپ است تو در جان مردم میزنی؟ نه او تو خود لوپری او لندغری میگه ما لوپری میگم لندغری و لوپری فرق داره. عزت جان کس بسیار اما تو بیالایش بسیار ساده و پیاده گپ میزنه و بسیار بچه خوب است. یک دفعه گفته بودم که گفتی تخلص چی بود؟ عزت دیوانه. عزت دیوانه. من گفته بودم که دیوانه را پس کنی دیگه چیز بانی ماندی؟ نه نمی خوب است اگم من گفته بودم عزت هوشیار بانی. چرا؟ هوشیار چیزی جور نمیشه. اوجا گفتیم که عزت دیوانه از هوشیار چیزی جور نمیشه. وقتی که دیوانگی از هر خوب است. اینقدر مردم جور میگرده و ناجورش پرسان کنه نمی دیوانه خوش است. تو چی گفتنی داری؟ یعنی گپت به این معنا که از جورا چیز جور نشد؟ نه چیزی جور نمیشه. از هوشیارا چیز جور؟ نه 24 سال جور بودم چیزی ندیدیمش. نه پیدایش دیدیم نه چیزی دیدیم. روزی که دیوانه شدیم مردم بسیار چیز مرا مشناسه بسیار کتم اخلاق میکنه. امرای ما کس زنگ نمیتونه گو کده دیگه این دیوانگی خوب شد. شهرت هم پیدا کردی؟ شهرت خواهید تو شهرت پیدا کردیم بیادر که دست مردم هیچ جای گشته این عزت جان یگان وقت میگن که در همی افغانای ما یگان گپای بزنن که خارج از چوکات این مسائل با شهرت میکشن نه؟ همچه یک چیز در صفحات اجتماعی هم هست دیده باشی نه؟ حال عزت هم در دنیای خود هر کس در یک دنیا داره از خود عزت هم در دنیای خود میگه ما میخوایم که مثلا هوشیار نباشم ولی در دنیای خود بچه هستم یعنی به خودم بچه هستم خب بچه کسی روز چند پیداگر هستی رو بگو روز 200 پیسه مهم نیست پیسه چرک دست است مهم اخلاق است آدمگیرت است که یک دو نفر از پیشت خوش باشه تو از دو نفر باید خوش باشی پیسه چیست یعنی امروز پیش تو صبح پیش من صبح پیش دکاندار است دیگه شام جمع میکنیم صبح که پس بیام باز به تو همون دکاندار یک کاغذ است امروز دست میشه دیگه خلاص دیگه پیسه ارزش نداره خوشم آمد عزت گپای گفته که در قدر وقت همین گپایش ما نشنیده بودیم ما والا چطور کنیم دیگه از من خود تخلصم دیوانه است اما باز خودم هوشیار خودم هوشیار هستم شکر این حال خوشم آمد این حال گپ ما تو شده یک چیز خبر چیزم برات میتم از نجیب خبر شدی نه که نجیب در دنیا آمده بچه من چی میگی انا خبر میمون نه انا دیگه خبر نه چند تا اولاد داشتی سابق نداشتیم نه یک دانه دیگه پیش از رمضان آمد میمون نه نامشم نجیب موندی نجیب شیر نجیب است او شیر نجیب است شیر نجیب است پدرش خیر است که عزت دیوانه او شیر نجیب است شیر نجیب شیر نجیب ماندن هم بچه خدا عزت میخوایی که بچه‌ت که حال آمده به دنیا اول خو مبارک باشه بگه بغل کشی کنیم که خداوند تو را یک بچه داد هم شیر واره این حال گپی است که میخوایی که نجیب چیکاره شود ان شاء الله تعالی ایرا که خدا وعده کردیم از دو طرف در سرش میخونه هم دینی هم او دیگه دکتر شو باید به مردم خدمت کنه پروا نداره اگه دکتر نشد معلم شو باید به مردم خدمت کنه دیگه سر ما خود تیر شد البته دست اقتصاد ضعیف بود وضعیت پیسه خراب بود خرج مصرف خانه دیگه کس سرپرست نداشتیم از دست ما ماند دیگه میخوایم که سر بیادرایم سر بچیم دیگه برسانیمش یک جای قربان سرت این حال که تو قدر همت و غیرت میکنی عزت یک کار که خدا کنه مام در خدمتت هستیم تا جایی که از دست مام شه مام کمکت میکنیم با دلیل از اینکه با امی اولاد خوب بتونی که با مو دلت کلان شه و اهل صالح کلان شه با مو اهدافی که تو در دلت داری اولاد تا برسانی یک شماره تلفن از خودت نوشته کو برای رشاد بده باز ما او را میگیرم برای بعض دوستایی که مثلا کمک کردن و از توانشان بود زندگیشان خوب بود که تو را حمایت کنم خیر زنده باشی تو را خدا قدر بده که بوجی جمع حلال باشه با خودت یک جا حلال خوشحال شدم از دیدن زنده باشی همین نوشته کو بر دجیب رشاد پرتو ما میگیرم میشه تو همت کو ما کنارت هست خیر ببینید قربان سرت با گپای یگان گپای شوخی زد جان نرین زد جان دای جوج بسیار گپای خوبم داره ما خو یگان تا گپا که میزنم من میگم بان مردم خوشه دیگه چیزی واسه از نرسه نمیخنده خو میتونه اقل تا بشن دیگه نمیدونم خنده دادم میتونه شماره تا نوشته بر رشاد با عزت باشی با عزت باشی عزت با عزت باشی نامش هم عزت بیار باز برش بته خو بیا خو
مزه میته می قدم زدن هم در این کوچه مزه میته. بسیار یک منطقه که آرام، یک منطقه که تو به گفته بچه دلنشین، پاک، صفا، ستره. سلام علیکم بلافیس. لالای گل خوب هستی؟ فراریس جان جوره. ما خودت خمیال تصویرت معلوم نمیشه، بخی سیاه معلوم میشی. والا چطور کنیم یک دفعه تاج نمیشه که تصویرت خوبش بیه؟ صحیح. بیا دیگه کالا خوب. چه خوب نام خدا یک لند کروزر هم داره. این موتر از خودت خواست؟ از خودت شکر. برو شکر. خوب هستی لالافیس. همی هر چی باشه از خود آدم باشه. اینمی از لند کروزر هم کده بالاست. زیاد است والا می. نیست. هست بالکل. یکم تا میگه موتر از زیر سایه دیگه اینمی الان شاید کلا گیر نان میتمی. خوب سعید 12 13 نفر فامیل است بس شکر است میش. نام تو نگفتی؟ عمر گل عرب است. عمر گل. والا گل وارسی. زنده باش. اینه به خاطر ما استاد کردی. بستر دیدم و منوال تامستم. خیلی در چه نه ترمی بنم چه امیتم. کامنتای خاص. لایک هم میکنی. والا خوب صحیح. نه فیسبوک هم لایک میکنی. خوب صحیح دیگه اون خادی دی کدام. فیسبوک هم داری دیگه. اینستاگرام هم داری. اینستاگرام ندارم خب یک تیک تاک و چه دارم فیسبوک این حالا کلگی تیک تاکی و اینستاگرامی شده والا تو میگنی میشه دیگه شکر شکر که حداقل امکانات امور خود داری که تلفن داری که اینترنت فعال میکنی شکر میشه بس تو میگنی ساتریز دیگه که نکنی هم نمیشه به شک والا جان بیادر موتر که چند خریدی این موتر فکر کو یک 4 سال میش گرفتم 4 سال در وقت سقوط در گیر ما در 12.5 $12.5 چه خرزان او بیادر $12.5 نمیخری یک تا خامات در گیر ما دیگه حال نیست نه 12.5 پیدا نمیشه در وقت سقوط موتر کم ارزان شد نه والا من ندارم پیسه اگه یک دانه اینمی رقم موتر میخرم صدقه سرت بد پیدا میکنم من موترکای خورد خوشم میاد خود من خود نمیمانه کسی در بازار نمیرم خب حالا مسئله تاکسی شده نه رنگ شاری و اطرافی یا کجا بالکل گپا شده حالا کار کردی امروز صحیح شکر است در بستی می خاص در کدام در بستی خوبش خوب صحیح حالا هم تو دعوا میکنن اول در موتر میشینن یا اینکه تو خدا میپرتن تاک شدن پیسه میدن نه اول میگه دیگه هر جایی که میری باید دعوا خود سنت طریقه است جیبا ضعیف شده جیبا هم ضعیف شده و بعدر چطور میکنید نمیشه بار مردم کمک ضعیف شده از ما ضعیف است از اونها هم است سرت جان بیادر همین موترک گاز است گاز است گاز است این دیگه همین 100 کیلومتر چند لیتر گاز میخوره یار به لیتر نمیگه ترا بگویم خنده خامات بسته روز بچرانیم 300 200 هم میخوره 200 افغانی یا دلمش 400 100 کیلومتر نه بسته روز 100 کیلومتر هم زیاد میگردیم 200 گاز میخوره 200 300 والله بشک الا 400 والله بشک خوب فایده میمونه بس میمانن 700 800 در روز خب صحیح خب اینا البته یک 4 تا تنبل که در خانه ششته چی گفته والا میگن که بعد بعدا که بره کار غریبی بره خوب است دیگه یک قرضه بگیری یک وام کنه یک چیزی یک موترک میشه پیدا میشه کسی بگیره بس شکر میشه 4 5 صد خوب بتا پیدا میشه بخاری و زحمت میشه نه بابا کجا میشه تا خاری نکنی خو نه زحمت ده برو دیگه این کلان یک مش نمونه خروار است زنده باشی خیر یک گلگو هستی برای کسایی که میگن بیکاری کار نیست حداقل کمک خود تکان بتن نه والا باید بتان دیگه به نمیشه که بگی نیست همت الله سرت نیست میکنه بعد که بعد کوشش کنی کوشش بندگی را ان شاء الله قربانت چه میباشی برکت در کارت برکت روز افسر نه روز افلک پیدا کنی خیر بین زنده باشی خدا کمت نکنه با امان خدا این او بیادره یگان ما گله میکنن نه بچه جور است سلام علیکم جور بخیر صحت خوبه عید گذشتهت مبارک عید گذشته تو مبارک روزه گرفته بودی نه روزه و نمازت قبول روزه و نماز خودت قبول ولی تو نگرفته بودی 2 روز گرفته بودم مرم در سختی خود 2 روز گرفته بودی هم در سختی سلام علیکم صحت خوبه جان جوره خیرت بخیر هستی صحتتون خوب برنامه‌تون می‌بینیم بسیار زیاد دلچسب است خدا کمتون نکنه دیگه بسیار خوشحال شدم خطا را میرسانید دیگه یک جان تشکر مردم باشه یک تشکری کنم یک جان تشکر خواهش می‌کنم هوا امروز بدل است بسیار خوب آب هواست مگم گرم است خوب است فضل خدا است خنک کده خوب است غنیمت هفته و اینی وقت باز یک ذره بتاب میکنه نه خوبه دیگه غنیمت است دیگه برای ما خوب است دیگه اصلا سال نگویی که می سفید شدی پای درد است یک ذره بر ما خوب است هفته چاش همراه ما میفرمایید با خدا خوش شدید برو باید سلامت تشکر با امان خدا
خواه اون بچه ها کم باش گپ میزدیم باز برو قربانت شم با عزت باشی. کل منطقه های کابل مقبول است، زیبا است، اما امی کوچه مرا زیاد خوشم میایه، امی سرک خوشم میایه. به دلیل ازی که امی مردم اینمی منطقه زیاد در قسمت پاکی و صفایی توجه کردن. اینا جویکا را ببینین در این قسمت گلدان کشاندن، این درخت های مقبوله ببینین، این خانه هایی که سمت دست راستم است این طرف داریم تصویرش. چقدر خوب یک خسه نمیبینی که در پیشوری دروازهایشان افتیدگی باشه. منتها در پالی همه قدر خوبی ها یک گپک دیگه هم هست اینجا. همین دریا که او طرفش مربوط ناحیه 3 میشه، این طرفش مربوط ناحیه 6 میشه. مشکلش چی است؟ مشکلش این است که همین دریا یک ذره یک بوی تعفن داره، نه؟ آلی هم کم است. وقتی که باز هفته و کم زیاد شوه، گرم شوه، باز دیگه بوی تعفنش زیادتر این خانه هایی که در چهارده بغل است اینا را اذیت میکنه. و چه خوب یک بلند منزل همونجا هست که بسیار اما تو مقبول معلوم میشه. اما تو راست نه؟ چای بخوریم. بخیر باشی. خواه اونو قسمت هم مدیریت عمومی حوزه ششم مالیاتی ده. اون قسمت از باز لوحه‌ش داشته باش که دوستا رفیقایی که میخوانی کوچه رو ببینن اشتباه نکنن. چه خوب یک پیاده روک خوشت میه و چی مقبولی ده اونجا. نندازی موتورسیکل هوا در میام شریف. عید مبارک. روزه و نماز قبول. خیال داری داخل حاجی و غازی ها خیرتی سالی 2 نفر برده میتونه؟ والا این 3 نفر میبره. چی میگی؟ آه والا. ولی ماشین از ایش رقمی است از اون. والا ماشینکاش هم خرد از دیگه. اما خرد است یا نام داره اندازه داره. اما دیگه نامش نمیفهمم. خوب هستی بخیر هستی؟ کجا روان هستی؟ والا من این خانه آمدیم از سر پل. منطقه میجاست؟ منطقه اینجاست. والا عیش کرده. والا شکر است. چرا قدر این منطقه تون پاک است؟ والا دیگه نظافت باید آدم با فرهنگ هستیم دیگه. اینا نظافت دیگه از خود شروع کنیم دیگه. قربانتان. تشکر از اینکه پیش ما بخیر باشی، سلامت باشی. هنوز هم کلا تو گیر گرفته امیت یک رقم چیز است. چی میگن زله و مانده و خسته؟ ها؟ پشمرده نیست خود چیز رمضان تا بال مانده. یک کمک بخورین دیگه کرایه چرب چرب. بریم خانه نزدیک است والا یک چاش بریم اونجا. سلامت. خدا حافظ. بخیر. یک ذره احتیاط کنی آدم. احتیاط خو میکنیم احتیاط که نکنیم. برو قربان سرت شم. با امان خدا. اینی بلند منزل ببینین چقدر رنگ از این مقبول است. یک پرسان نکنیم که اینجا چند است؟ ها؟ 4 اتاقش چند است؟ 5 اتاقش چند است؟ همراه اینمی کاکا کم اجازه است؟ جان بیادر خوش آمدید. ساعت خوب خیرتی فامیل سلامت باشید. ایدای گذشته را تبریک میگم بادم و سال نو هم تبریک میگم بختان. امسال نام خدا سال نو آمد، روز دیقان آمد، بله. در رمضان باز عید شد. به همین شکل باز چند تا خوشی یک جاش الحمدلله. همیشه عمر ما در خوشی بگذره میگم وطن خوب شوه آرام شوه. ما با امید همی هستیم و خدا اگر معرفی کنم اسم محمد فرید است. سابق مقیم مدینه منوره بودیم. یعنی تقریبا 4 سال شد یا 5 سال شد وطن آمدیم. فعلا دمی کارتیسی بود باش داریم دیگه. اگر یک چای ما را نخورین دیگه بیخی ناشد است دیگه.
قربانتان اون گپل است. اون گپل از راستی چه خوب یک جای زندگی کردین شما. الحمدلله. چند سال بودین مدینه؟ تقریبا 40 سال در عربستان سپری کردیم الحمدلله. یعنی چی بگم بچه 13 14 ساله بودیم که عربستان رفتیم. اونجا خونه خریدین؟ زندگی که همه زندگی کردیم، عروسی کردیم، اولاددار شدیم الحمدلله. دیگه فعلا که فامیل خود همینجا در کابل چیز هستیم. هوای ازی به سرتون زد که در وطن زندگی کنید؟ ما از اول شوق وطن داریم. آدم سابق که رفتیم، یعنی راست بگم ما از وطن که برآمدیم، یعنی آدم اولی ما که برآمدیم اشک ریزاندیم که ما یه وطن مانده میرم دیگه به اصطلاح. یعنی که شما چند سال در عربستان تیر کردین؟ فکر 40 سال. 40 سال در عربستان. بله. چقدر یک جای خوب و مهم هم است. بله بله الحمدلله. مگم باز هم خانه خدا هم در موج است. بله آره مکه مکرمه مدینه منوره دیگه بهترین جای است. یعنی میگم خانه خدا هم در موج است ولی بان هم وطن ترجیح. بله بله الحمدلله وطن است دیگه. ما یک صحبت عربی هم بکنیم با اجازه. مهربانی فنحن نرجو من جميع اخواننا المقيمين الافغانيين المقيمين في السعوديه يجون في بلدهم في افغانستان يشوف افغانستان كيف الاجواء افغانستان والشعب الافغاني والمعيشه في افغانستان الحمد لله بالنسبه للسابق يعني افضل بكثير الحمد لله ونتمنى يصير افضل بكده يعني هذا اللي احنا نرجو من الله سبحانه وتعالى. بسیار عالی. ما بسیار جایش نفهمیدم نمیفهم. ما گفتیم که از برادرای ما که مقیم افغانای مقیم عربستان که هستن خصوصا کسایی که یک کسبه کار دستشان از بیاین وطن اینجا وطن آباد کنن ما خوش میشیم البته. با عزت باشین. بسیار خوش شدم از دیدنتان. اینجا می آپارتمانات چند شده؟ بسیار یک منطقه آرام است. خوشم آمد گفت باش قیمت ها رو پرسان کنیم ببینید دائما بفهم. کارت 3 دیگه نسبت به کارت 4 عموما اگر میبینید که زیادترش حوالی آپارتمان کم است اینجا. لیکن خوب است کرایه. 3 اتاق و 4 اتاق آپارتمان چند است اینجا؟ یعنی در حدود $200 بگیم دیگه. حساب دلار که اگر متر مربعش نه فروشی نمیفهم ما کرایش ما کرانشین هستم. ما گفتم که چطور نه اون رقمش شاهدی هم از حق آمد آذان نماز پیشین است. به احترامش باید صحبت ها را قطع بکنم. بسیار تشکر. خوشحال شدم از دیدنتان. همچنین از شما. من برآمدین خوش میشید. به مذاق میگم. بسیار تشکر. ان شاء الله. سلام علیکم. کجاست یا بچه؟ موندام شدیم. اول قربان سرت. ما سفارک و خیر از باز ما شما ان شاء الله هستیم. بخیر باشی. ما بچه بگی یک ذره یک چشمت میمانه. نام تا نگفتی؟ شعیب جان گل. از کجای کابل است؟ از خود کابل هستیم، مردم اصل کابل. بیشک جانا بیشک. شعیب جان همین منطقه اول بگو که چطور است به دلت است یعنی مرا زیاد خوشم بهترین منطقه است. از ما خانه ما کارت 4 بوده. ما مدت 10 سال میشه فروختیمش. روز اینجا خانه قوم خیش دوست است. بسیار یک منطقه. اینجا نخریدی؟ نه اینجا نه. مگم پیسه داشته باشم در این منطقه کابل. دینی منطقه کابل میخرم. بهترین جای است. به زندگی کردن واقعا. بسیار حتما. قربان سرت. یک چیز است خب اگر ما شما دست به دست هم بدیم کل جای کابل میتونیم به اندازه مقبول هم بسازیم. پاک هم بسازیم. بله حتما. ولی در صورت که بکنیم. میگه دل بسوز از چشم کور هم میگه. بیشک دقیقاً همین تو گپ است. تشکر از انرژی که آوردی. خواهش میکنم. خوشحال شدم از دیدن. بالای چشم ما جای داری. لالا هر گپ پیام باشه. اول سلام به خودت بازم با تمام بیننده هایی که ما را از پرده تلویزیون میبینن. خدا کنه که جور صحتمند باشین. گپ که لالا حافظ ما برای ما زد همین گپ اگر ما دست به دست هم بتیم کشور انشالله آباد پیروز میشه. هلالای ما فقط یک چیز به گفتن داره که اونمو از پیشش مانده. این که چی است باشه؟ اجازه است؟ بسم الله الرحمن الرحیم. یک شعر داشتم خواستم تقدیمتان کنم لالا حافظ. به یار بمانید که یاران امروزی وفا ندارن. بس همه دیگه چیزی گپ بگفتن این همه قدر رفتیم. خداحافظ. قربانت. با عزت باشی. شما غلط کردین کدام وقت آدرس یا کسی آدرس داد براتون تا دیگه غلط نکنین. این ریاست نایی ششم دینمی بخش کابل است که باز بلد باشین غلط نکنین. جور هستین؟ خیرتیست؟ کلگی جور است؟ چای داده میتونیم؟ بخیر باشین. خب بعضی از تیپای سابقه که میبینم هنوزم حالا شما این دروازه رو ببینین
این دیوار یولی را ببینین امو تیپ سابقه را داره. یک دانه یک چراغک دانم زیر پیککش منتها پیکک از این پیش برآمد نیست، در سر خود دروازه است و نماگک دیوارهای سابق در منطقه کارت 3 و کارت 4 و پل سرخ و سیلای علاودین همین جاهای مشهور و مطرح و سابق کابل به همین شکل است. هنوز هم خب یک تعداد که توانایی داشت، یک تعداد که پیسه‌دار شد، سابقه را ویران کرد، چپه کرد، دیگه ساخت. یک تعداد دیگه یا پیسه نداره که جور نکرده یا دلش نمیشه که نمای سابق و قبلی را از دست بده و این نمام همه تو مقبول باشه. اگه این نما نبود برای ما هم دیگه این حال گپ نبود که ما در اینجا گپ میزدیم، برای ما هم خوب شده. اونو کاکارم تصویرش که میبینین چقدر خوب به می درختکا و بین می گلکا رسیدگی میکنه. خانه شاباد. اگر یک روز خدا مرا پیسه داد در این منطقه خانه خود خریدم. اگر نیک نداد دیگه هیچ ما و هیچ شما. کمی و کاستی را ببخشین. این بود گزارش ما از منطقه زیبای کارت 3. تا صبح خداحافظ.